یه سوژه‌ای که من عکاسی کردم مدت زیادی، اینا پروژه بزرگه، اصلا ابرا رو عکاسی کردم ولی آنچنان نشده که خودم دلم میخواد، هنوز کامل نیست با وجود چندین سال دارم کار میکنم. ولی آب رو عکاسی کردم وقتی که توی چیز بودم، در مارتینیک بودم، اونجا معماری اونجا رو عکاسی میکردم. مارتینیک یک طوریه که یه ورش دریای کارائیبه، دریایی که کوبا و تمام این جزایر امریکای مرکزی توش هستن که دریای آرومیه، از اون چیزای طوفان آنچنانی نداره. یه ورش اقیانوس اطلسه که موج کوچیکش 15 متره، یعنی اصلا هیوج. یعنی شما در واقع اونجا جریان بین فیل و مثلا نه فنجون ولی فیل و حالا تو حیوانات بریم مثلا بزغاله رو میبینین. یعنی این موجای اقیانوس اطلس، چون اون هرچی گنده عمیق‌تر باشه بهش میگن اول، یعنی اون آبای زیر شما یه موج رو دارین ولی اون زیرم آب حرکت میکنه. این آب ولی بعضیاش عکسایی است که بعضیاش خیلی دوست دارم. میدونید که من پدرم سردار همایون، پدر مادرم به اصطلاح فرمانده دیویژن قزاق بود. حالا باز وارد چیزایی میشیم که فرمانده رضا شاه بود روز 3 اسفند که در واقع این میره به مهرآباد همون شب 2 اسفند به 3 اسفند و با رضا شاه ملاقاتی میکنه. منتها هیچ کس نمینویسه که خب بعدش این چه اتفاقی افتاد. تنها اتفاقی که افتاد که کودتا موفق شد. یعنی که بابا بزرگ ما رفته بود اونجا، خلاصه احمد شاه رو، چون خیلی لیبرال بود، آدمی بود که تو انقلاب مشروطیت در تبریز خیلی به جنگجوها کمک کرد که به اسم ستارخان و باقرخان بود و خب اینو از پشت فرماندهی این دفاع تبریز رو انجام میداد. چون جد من خودش مشروطه خواه بود، حاج عبدالملک بزرگ مشروطه خواه بود، کتابا و اسنادش هم تو مجلس هست. البته اینا رو عکساش هم من عکاسی کردم، شاه مغازان و اینجور چیزا رو. درچه به اصطلاح اونجا اون کاخ سبز مرمری که توی کاخ سعدآباده، این کاخ خونه پدر بزرگ من بوده که اسم اصلیش رشک بهشت بوده. اون تپه‌ای هم که پهلوش میگن تپه علی خان، اونم خونه علی خان جد منه که همونیست که عکاس در سن پترزبورگ اومد. یعنی اون جای سعدآباد مال خانواده مادری من بوده. اونجا یه حوضی جلوش بود که موجای اون عکاسی کردم، عکسای بسیار درجه یکی در اومد. یه سری هم عکسایی از استخر باغ هنرمندان گرفتم که اونام با یه بازیایی تو موجا عکسای درجه یکی در اومد. یه مقداری تو استخرای خونهایی که یه خود شیک بودن، یه سری عکسای آبم خیلی خوبه، ولی میشه یه چیزیست که میشه ادامه داد. معماری دید دوم ایده هاییست، اینو نمایشگاه گذاشتم. ببینین ما در معماری حالا بر مبنای فرم و نور و چیزای دیتیل هایی داریم
که میتونه با همسایه‌اش و اینا یه همخونی خیلی خوشگل داشته باشه. اگر مبنای ایده های منو بگیریم که عکاس حق نداره کراپ بکنه، یعنی باید همون عکسش باشه، در نتیجه یه سری عکسایی هستن که میتونن خوب باشن، این وسط لوس میشن، از بین میرن. سقف‌ها و چیزای مارتینیک بسیار بسیار زیبا هستن. مثلا ابرای مارتینیک، چون ابرها خیلی گذرا هستن اونجا، چون باد اقیانوسه و ابر نمیاد که بمونه، مگه آنچنان ابری بیاد که دیگه خیلی ابر باشه که بتونه وایسه. ولی اونم اتفاق میفته که این بارونای شدید مثلا موسمی میاد، ولی وقتی که شما تو فصل بارون نیستین اینا تون تون رد میشن و بسیار هم زیبا فرم دارن. این عکاسیایی که من کردم از این ساختمونای فورد فرانس که شخصی گرفتم و نه برای سفارش معماری مارتینیک، اینا رو من اومدم و بر مبنای زیبایی اون سقف‌ها اینا رو کراپ کردم. هیچ کدومشون عین هم نیستن، طولشون عین همه، ولی عرضشون به علتی که فرمش بسی جور در بیاد چیز بود. اسمشو گذاشتم چی از دید دوم. دید دوم علتش این بودش که اینا کراپ شده بود، یعنی به مخاطب میگفتم که این کراپه و عرض تمام عکس نیست. تعداد عکسایی که رو 20 تا گذاشته بودن میشه مثلا 6 تا شد، مثل یعنی پول خودش هم در نیاورد با تمام این ور اون ورش. اما یه کار بزرگی که من کردم که البته خیلی طول کشید تا ما به این مرحله رسیدیم. تو این تجربه های مثلا این از دیجیتال میادم، در قدیم هم این کار میشد، منتها فرمش خیلی فرق کرد. قدیم وقتی که عکاسی میکردن این پرده هاشون اسقاط بود و یا هرچی که بود اون بنده خدا رو میبریدن میچسبوندن روی دونه بک‌گراند خوبتر، دوباره عکس میگرفتن. مثلا این نوسیون پرسپکتیو و اینا که اون موقع نداشتن. بعدم میدید که از اون دیوار اسقاط درصد بهتره، یعنی نوسیون اینی که عکس دور برداری بکنن وجود داشته. در مدرسه که بودم اون موقع من با این موضوع آشنا شدم که دور برداری به ما گفتن که مسئله چیه. در اتحاد شوروی هر وقت که یکی از این صدر هیئت رئیسه اونجا اوت می شدن، اینا دور برداری می کردن، یه پله مینداختن جلو، بعد اون جای بریدگی رو روتوش روپیک میکردن. روتوش با روپیک فرق میکنه. سیاه میکردن و دوباره عکس دیگه میگرفتن و منم بر همون مبنا به اصطلاح اومدم چیز کردم، نه به همون ایده‌ای که من داشتم توی دور برداری این بودش که وقتی که شما یه آدمی رو دورش رو ور میدارین، لختش میکنین، هویتش عوض میشه. یه طوری دیگه بگم، یه روزی من سر سرای تخت‌آووز تو خیابون پهلوی اون بالای زمان شاه بود، اومدم بپیچم تو خیابون تخت‌آووز. شما از یه میون میدون تعریف شده که ولی جسمیت وجود نداره باید دور بزنین، یعنی نمیتونین اینطوری میون بر برین. من اومدم مثل آدم از اونور دور زدم و پاسبانه به ما سوز زد که وایسادیم و اومد گفتش که تو خلاف کردی. گفتم سرکار تنها کسی که اینجا درست اومده این منم، اونایی که دارن خلاف میکنن.
اینم پاشیه شروع کرد که نه خیر تو شروع کردی و شروع کرد داد بیداد کردن. منم عصبانی شدم، گفتم چی داری اینقدر هارت و پورت میکنی؟ من تو فکر کردی کی هستی؟ شب که رفتی خونه این کلاتو ورد و لباس در بیار تو آینه نگاه کن. یارا خیلی بهش برخوردم، لخ شو این کی هستی تو؟ حالا واسه اینی که برگردیم سر این جریان، اینی میمونه که وقتی دور برداری یه آدمی رو میکنین، این آدم اینی که لختش میکنین تمام پرسونالیتش رو از دست میده. روی اینا من مقدار زیادی بازی کردم و رسیدم اینه که اصلا محتوای موضوع رو میشه یه طور دیگه تعریف کرد. در میلان از یه سری توریست ژاپنی اینا گرفته بودم که اینا همه دارن کاتدرال میلان رو نگاه میکنن، منتها آفتاب با من یاره، یعنی آفتاب رو اینا روشنه. ما این عکس‌ها رو گرفتیم و آوردیم و یه روزی گفتم که دور برداری من از اینا بکنم، بودم که عجب فرم قشنگی داره، ولی اینا آخه دارن همشون یه جایی رو نگاه میکنن، یه دارن کاتدرال رو نگاه کنن، یه کاری بکنیمش ایرانی. اومدم این صحنه رقص 40 ستون است که جلو شاه عباس اینا دارن میرقصن، تار میزنن اینا، اونا رو برداشتم کپی پیست کردم، یعنی اونا رو هم دور برداری کردم و آوردم گذاشتم اون بالا، البته که چون اینا بالا نگاه میکردن. یه سری مونتاژهای بسیار درجه یکی درست کردم. آخرین نمایشگاهتون کی بودش؟ همین پارسال 1393. تو کجا بود؟ اعتمادگاری اعتماد بود. 20 آمال آرزوهای برباد رفته. نیامده و برباد رفته. این چی بود موضوعش؟ ببین شما هر کسی آمال آرزویی داره که بخش عظیمیش هم شد آدم بهش دستش نرسه، ولی یه مقدار چیزایی هم هست که وجود داره که شما برباد میدین، حالا ثروت پدریه یا هر چیزی هست. آمال آرزوها عکسایی که مردم ایران رو نشون میده در مقابل یک چیزایی که داشتن و از دست دادن. مثلا یه عکس شهرداری دیدین که رو پشت خونه ها نقاشی میکنه. یه عکس، اولین عکسش اینه که یه پشت خونه است که همش پنجره های خیلی خوشگل و فلان و بیساره، خیلی مامانی، دمش یه دونه پراید وایستاده، یه زن چادری داره رد میشه. اینا همش آمال آرزوهایی که برباد رفته. اونم پرایدی که نیامده. میدونین یارو یه عکس چیزو نشون میده، ترجیحش نشون میده که یه پل هوایی پر ماشینای شیک آخرین سیستم، پورشه و فلان، این پایین پشت پراید و همینی که دارن میرن. آمال آرزوهای نیامده و برباد رفته. یه عکس مثلا که یه ده توی بزرگراه کردستانه که میره بالا، روی یه فاصله اونجا یه ده که نقاشی کردن که یارو داره کشاورزی میکنه، بالای این یه مقدار خونه آپارتمانه. یعنی تمام آمال آرزوهایی که ما اونجا دادیم، اون زمین ها و اون کشاورزی اونو از دست دادیم، برباد دادیم، جاش این آپارتمان ها رو ساختیم که توی اینم راضی نیستیم. آمال آرزوهای نیامده و برباد رفته مبناش اون تضاد روحیه که مردم این شهر با خودشون دارن، اون چیزی که میخوان دستشون نمیرسه، اون چیزی هم که داشتن از دست دادن.